سلام. در مورد دوربین مداربسته خورشیدی یه دونه ویدیو براتون ساختیم که استقبال خوبی هم شد و توی کامنتات دارم میبینم که یه عده از شما تقاضا داده بودید که در مورد نصب و راه اندازی و سایر جزئیات این دوربینا هم یک سری ویدیو بسازیم. من اینجا یه دونه دوربین کرونی دارم که در واقع خورشیدی هست و هم به شکل وای فای هم به شکل 4G میتونه تصاویر رو برای ما ضبط و ارسال بکنه. بریم ببندیمش ببینیم چه جوری کار میکنه. خب بریم باکس رو باز کنیم. این یوزر منوالشه که یکی با هم میخونیم راجبش. اینم برای نصبشه تو معلومت میگم که پاکیزشه. بعد ارزم حضورتون این پنلشه و پشتش جای باتریشو داره. بعد اینجا یک فضایی هست که با سیلیکون پوشیده شده. در واقع اگر که بخواید با شارژر اضافی شارژش کنید یعنی با شارژر تایپ سی. اینجا هم یک چیزی داره دکمه آن آفشه که اینا با سیلیکون پوشیده شده. بعد دیگه اینجا هم پیچ گوشتی و یک موچین و پیچ و روبلاک و هر چیز دیگه که برای نصبش لازم هست. اینجا هم که خود دوربین هست که همونجور که می‌بینید 5 مگاپیکسل. این 4G سولار کامera هست. بعد 2560 در 1920 هم کیفیت تصویرشه. اینم که همون کابل تایپ سی که گفتم و دیگه چیز دیگه نیست. خب بریم برای خود نصبش. برای اینکه نصبشو خیلی اصولی و درست انجام بدیم از یوزر منوالش پیش میریم. توی منوال اولین مرحله که گفته خب پکینگشه که راجبش صحبت کردیم چیا توش هست. مرحله دومش معرفی قسمت‌های مختلفش هست که در واقع میگه که مثلا این دوربین اینجا چه سنسورهایی داره. همونجوری که میبینید 4 تا دونه LED سفید داره معمولی، دو تا هم LED مادام قرمز داره، سنسور نور داره، سنسور حرکت داره و گیرنده صدا داره که صدای محیط رو میگیره و برای ما پخش میکنه. بعد به جز اون یک در واقع قسمتی هم اینجا داره در پوش سیلیکونی در واقع بسته شده. شاسی ریستارت به اضافه شاسی یه دونه اسلات برای مموری و یه دونه اسلات برای سیم کارت. خب خود دوربین گفته که اول این دوتا رو ما بذاریم. برای که این کارم راحت تر انجام بشه خودش توش یه دونه موچین گذاشته برای کسایی که مثل من دستشون بزرگه بتونن این کار رو راحت انجام بدن. حالا اون مموری جا میره ولی سیم کارت خیلی سخته. درش رو هم میذاریم. مرحله بعد نصب اپلیکیشنش هست که خیلی راحت با گوشیمون میتونیم انجام بدیم. کافی دوربین رو روشن کنیم. یه دونه QR کد داره که با اسکن کردن این QR کد ما رو به وبسایت نصب نرم افزار میبره، اپلیکیشن میبره. خب ما سیستم عاملمون اندروید هست، همون رو انتخاب میکنیم و بعد اینستال رو میزنیم. یه مقدار شاید زمان ببره. ویدیو رو سریع رد کنیم. خب نصبش تمام شد. با زدن اوپن در اپلیکیشن رو باز میکنیم. به طور اتوماتیک معمولا کشور رو تشخیص میده. بعد من میزنم ریجستر ناو به عنوان یک در واقع یوزر جدید. یه دونه ایمیل آدرس براش تعریف میکنم. بعد یکی I have read agreement اون هم میزنیم. بعد پسورد میزنیم و بعد لاگین میکنیم. خب اینجا یه گزینه داره به اسم اد دیوایس. وقتی اینو بزنیم بهمون میگه که باید چیکار کنیم. باید بلوتوثمون رو هم روشن بکنیم. روی این گزینه میزنیم. بعد به یو باکس اجازه میدیم که به بلوتوث دسترسی داشته باشه. بله. خیلی خوب. حالا برای نصب دوربینمون به شکل 4G چون این دوربین 4G هست روی این آیتم میزنیم. خودش هم صحبت میکنه و بهمون راهنمایی میکنه که باید چیکار کنیم. میگه
دوربین رو وصل کنید، با کابل پاور پنل خورشیدی رو وصل کنید. البته خب احتمال داره که اگر که شما توی پروژه میخواید این کار انجام بدید، اینو اول به دیوار نصب کرده باشید و بعد این مراحل انجام بدید. ولی من بهتون پیشنهاد میکنم که این کار اول روی زمین انجام بدید، پشت میز در واقع دوربین رو اضافه بکنید، همه چیز که اوکی شد بعداً ببریدش بالا، چون ممکنه یکمی اون بالا کار سخت بشه. اینجا با همون شاسی که خدمتتون گفتم در واقع سیستم رو روشن میکنید. همونجوری که میبینید چراغ قرمزش روشن میشه. وقتی که چراغ قرمز اینجوری قرمز و آبی داره چشمک میزنه، این به معنی اینه که سیم کارت روی در واقع به این معنیه که سیم کارت روی دوربین نیست. خب من عجله کردم چون هم اول کار سیم کارت رو گذاشته بودم، ولی اون اروری که میده اگر ادامه پیدا بکنه به معنی اینه که در واقع سیم کارت روی دوربین نیست. الان خب سیم کارت رو دوربینه، مموری هم روی دوربینه. خیلی خوب، الان چراغ یه تیکه آبی شد، این هم آژیرش که اگر که یک مشکلی به وجود اومد بشه استفاده کرد. بعد میگه که QR کد رو اسکن بکنید. ما از گزینه در واقع بهش اجازه میدیم که به دوربینمون دسترسی داشته باشه. بعد یه مقدار طول میکشه که این بتونه به دوربین وصل بشه. از شما میپرسه که اسم دستگاه رو میخواید چی بذارید. میتونید به شکل رندوم یا به شکلی که حالا خودتون توی اون محوطه که میخواید نصبش بکنید یه اسمی براش بذارید. مثلا من الان اسمشو میذارم کم 1 فقط برای که کارمون جلو بره. بعد میپرسه که کجا میخوای استفادهش بکنی، که میتونیم توی مای هوم یا هر جای دیگه رو انتخاب بکنیم. بعد میزنم نکست. خب میگه که در واقع دوربین به درستی نصب شد و برای با در واقع یا پنلش رو بذارید توی نور خورشید، یعنی که فول شارژش بکنید بعد ازش استفاده بکنید. خب دوربین اومد اینجا اضافه شد. زمانی که روی دوربین میزنم، چون که دیگه لایف هست، همونجوری که میبینید داره تصویری که دوربین میبینه رو به ما نشون میده. تصویر دست ما بود. برای که بخوام جابجاش بکنم تصویر به چرخه، با استفاده از این سویچ هایی که اینجا داره میتونم دوربین رو بچرخونم. یکم سرعت اینترنت پایینه، انتقال تصویر یه مقدار زمان میبره، ولی به همه چیز اوکی و دوربین داره کارش رو خوبی انجام میده. خب یه سری قابلیت های دیگه هم این دوربین داره و اونم مثل زومه. مثلا من اینجا یه زوم میکنم که زومش رو ببینید. این دو تا دوربین دارن از هم دیگه فیلم برداری میکنن این دوتا. بله. بعد چراغ داره، همونجوری که بهتون گفتم LED داره، ولی LEDش الان روشن نمیشه. الان فقط مادون قرمزش روشن میشه چون تو نور تو محیط هست. من الان اینجا رو تاریک میکنم و براتون چراغاشو هم نشون میدم. خب همونجوری که میبینید، با وجودی که حتی LEDاش هم روشن نیست، با روشن بودن مادون قرمزش کیفیت تصویر خیلی خوبی رو داره به ما نشون میده و وقتی میچرخونمش این تصویر رو هم در واقع میبینیم که داره تکون میخوره. کارش رو دوربین داره به خوبی انجام میده. حالا اگر که احیانا نیاز شد که ما چراغای LED هم روشن کنیم، با فشار دادن این شاسی چراغای LED هم روشن میشه و دیگه فقط مادون قرمز نیست، کیفیت تصویر خیلی خیلی خوبی رو به ما میده، به شکلی که حتی رنگ ها هم کاملا قابل تشخیص هستن، با وجودی که فضای اینجا الان خب خیلی تاریک هست. وقتی که بخوایم رکورد کنیم میتونیم با استفاده از این گزینه رکورد رو انجام بدیم. میگه که دوست داری روی دستگاه اضافه بشه یا جای دیگه، میگیم روی دستگاه، بهش اجازه میدیم و این رکورد شروع میکنه و ویدیویی که داره رکورد میکنه رو میبره برای ما توی گالریمون میذاره. اگر هم بخوایم عکس بگیریم با استفاده از این گزینه بازم عکسشو میگیره و میبره توی گالریمون اضافه میکنه. یه آپشن خیلی جالب دیگه هم که داره اینه که صدا رو هم برامون منتقل میکنه.
من الان دارم صحبت میکنم، این صدا رو میگیره برای ما توی این پخشش میکنه. بعد دیگه صدا رو قطع کنم، اکو میشه. اینجا هم یه دونه گزینه دیگه داره که میگه که روی مموری این در واقع دوربین روی مموری خودش ضبط بکنه تصویر رو یا روی فضای کلاود رو ضبط بکنه که اونم میتونیم انتخاب بکنیم. به اضافه اون اینجا میتونیم SD یا HD بودن ویدیو رو هم انتخاب بکنیم. خب امیدوارم که از دیدن این برنامه لذت برده باشید و برنامه براتون مفید بوده باشه. با این حال اگر سوالی، نکته‌ای، بحثی، چیزی دارید هم میتونید از طریق وبسایت با ما در ارتباط باشید که آدرسش هست shcstore.ir. اونجا میتونید توی کامنت هایی که مربوط به این محصول هست سوالاتتون رو بپرسید، نظراتتون رو بدید و ما از جواب دادن به سوالاتتون و خوندن نظراتتون خیلی خوشحال میشیم. هم میتونید از طریق اینستاگرام با ما در ارتباط باشید و هم میتونید از طریق همین ویدیو یوتیوب و نوشته های زیر ویدیو، کامنت هایی که زیر ویدیو میتونید بذارید با ما در ارتباط باشید و اگر سوالی دارید از ما بپرسید. به هر حال کارشناسای ما در مجموعه shcstore.ir منتظر جواب دادن به سوالات شما هستن.